سلام من به تمامی افرادی که در کنار خلقت و انسان و حیوان به مخلوقاتی که با چشم دیده نمیشوند اعتقاد دارند. آدمای بزرگ و منحصر به فرد هیچ وقت برای خودشون محدودیت ایجاد نمیکنن. یعنی با چشم و گوش خودشون مخلوقات رو دسته‌بندی نمیکنند. زمان زیادیه که در عالم ماورا پرسه زنی میکنن بدون اینکه قصد تسخیر داشته باشن. دلیل این کار من اینه که قصد ندارم فقط توی یک قبیله یا نوع خاصی از اجنه فوکوس کنم، چرا که از روزی که به دنیا اومدم به اجبار اجنه های زیادی رو با چشمام دیدم. به دلیل خاص بودن انرژی بدنم در حال حاضر موجوداتی به غیر از اجنه که در بعد 4 دنیای ماورا زندگی میکنن و دوست دارم، چون که هم خاص هستن و کسی در مورد اونا اطلاعی نداره و هم قابل تسخیر نیستن. معمولا همه انسان ها موجودات بعد 4 رو اجنه صدا میزنن که در دسته های کوچیک برای ما با نام های منحصر به فرد تعریف شدن، مثل جن، مردآزما، آل، پری و غیره. اما اگه انسانی توانایی خاصی از طرف خداوند بهش عطا بشه، متوجه میشه که در بعد 4 در حدی موجوداتی به معنی واقعی کلمه ترسناک و ناشناخته وجود داره که اجنه نوع ضعیف از اون موجودات به حساب میاد. دلیل نام پرآوازه اجنه در بعد 4 اینه که قابل تسخیر هستن، وگرنه از نظر قدرت در بین موجودات ماورایی رتبه چشمگیری ندارند. شما هم در صورت تمایل می توانید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو با ایدی تلگرام که روی صفحه می بینید ارسال کنید. ممنونم. کمی از خودم براتون میگم تا بتونید بهتر متوجه صحبتهای من بشید. اسمم خسرو هستش و 60 ساله هستم. از بذر به دنیا آمدنم زندگی خانوادم از نظر مالی زیر و رو شد. پدر و مادرم قدم من رو مبارک می دونستن، چون با به دنیا آمدن من خیلی از سختی های زندگیشون از بین رفت، مثل گرسنگی، بیپولی، بدشانسی و خیلی از دستاندازهای دیگه که وجود داشت. انگاری خیر و برکت با ورود من به این دنیا اومد در گوشه ای از خونه ما ساکن شد. پدر و مادرم منو نظر کرده می دونستن، چرا که امید به اینکه سالم و زنده به دنیا بیام نداشتن. مادرم می گفت وقتی که تو رو حامله بودم هر روز تعجبم بیشتر می شد، چون که کاملا روال بارداریم با قبل فرق داشت. یکی از تفاوتایی که زمان بارداری مادرم رو متعجب کرده بود این مسئله بود که وقتی من توی شکمش بودم هر 2 ماه عادت ماهیانه می شده. مادرم می گفت در حدی می ترسیدم از این اتفاق که به مرگ می رسیدم، چون که گمان می کرده من سقط شدم. اما مامای روستا وقتی مادرم رو معاینه می کرد بهش می گفت نگران نباش، فرزندت سالمه. حتی اونم از اینکه چنین اتفاقی در زمان بارداری برای مادرم رخ داده متعجب بوده، ولی دلیلشو نمیدونسته. مادرم می گفت به مدت 3 روز حیض می شدم با شدت کم. تفاوت بعدی این بوده که هر چقدر زمان از بارداری مادرم گذشت می کرده نسبت به بارداری قبل شکمش تغییر زیادی نمی کرده. در صورتی که مادرم تعریف می کرد قبلا وقتی از ماه 5 بارداریش رد می کرده برای راه رفتن دچار زحمت زیادی می شده و روز به روز به حجم شکمش اضافه می شده. اما وقتی منو حامله بوده اصلا وزن شکمش تغییر زیادی نکرده بود که زنای روستا بهش میگفتن یا بچه داخل شکمت خیلی ریزه یا دچار نقص و کامل تشکیل نشده. ولی مادرم میگفت یه حسی بهم میگفته که بچه داخل شکمم هیچ مشکلی نداره.
اما میگفت از ماه 8 بارداریم تا 9 هر چقدر که در دوران بارداریم نسبت به بارداری‌های قبل راحت‌تر بودم و خللی در زندگی روزمره‌ام ایجاد نکرده بودیم. میگفت درون شکمم انگاری داشتی میدویدی، به حدی که به پهلوام و پوست شکمم لگد میزدی و جابجا میشدی که تو زمان خواب اشکم در میومد و نمیتونستم تو طول شبانه روز چشم روی هم بذارم. کنار این چیزهایی که براتون گفتم موارد ریز زیادی وجود داره که مادرم برام تعریف کرده، اما من سعی کردم مهمترین و عجیبترینشون رو براتون تعریف کنم. یه اتفاق عجیب دیگه ای که برای مادرم در زمان بارداری من رخ داده بود و حسابی یه حس خوب رو بهش منتقل کرده بود که بهم میگفت به محض اینکه متوجه شدم حاملم، همیشه شبا قبل از خواب وقتی خواب و بیدار بودم یک کبوتر سفید رو میدیدم که لبه دیوار می نشست و شروع می کرد به بغبغو کردن. حسابی می خوند، بعد می پرید کف حیاط روبروی در ساختمون می نشست. کلی به هم نگاه می کرد. وقتی به من نگاه می کرد یه حس خیلی خوب به هم دست می داد. مادرم می گفت انگاری همش به شکمم نگاه می کرد. درباره اون کبوتر مادرم می گفت روسه خیلی بزرگی نسبت به بقیه کبوترها داشته. رنگ سفید خیره کننده ای داشته. وقتی بیشتر در موردش حرف زد متوجه شدم انگاری اون کبوتر کلاهی بوده و موهای روی سرش به شکل کلاه در اومده بود. کفتربازا متوجه حرفم میشن. فقط مادرم میگفت در ظاهر اون کبوتر تنها چیزی که جلب توجه میکرده انگاری از حد معمول درشتر بودن و رنگشون قرمز بوده. اما از این حرفا بگذریم. انگاری در زمان تولد من یه اتفاقای عجیبی رو مادرم با چشم دیده. جالب اینجاست که پدر من به شدت مادرم شاهد اتفاقات عجیبی نبوده. مادرم میگفت وقتی زمان به دنیا آمدن تو سر رسیده کسی کنار گوشم گفته برو داخل اتاق بشین. میگفت که تو برخلاف تمام خواهر و برادرات صبح به دنیا آمدی، در صورتی که من از خواب بیدار شدم کوچکترین علائمی برای زایمان نداشتم. پدرم با برادرای بزرگم سر زمینای کشاورزی رفته بودن و خواهر کوچیکم تو کوچه با همسن و سالاش مشغول بازی بودن. مادرم هم داشته به حیوانای خونگی خونه رسیدگی میکرده که یک بار حس کرده وقت زایمانش رسیده. بعد مادرم گفت قصد داشتم هر طور شده خودم رو به درب خونه برسونم، با اینکه یک بار درد شدیدی به سراغم اومده تا خواهرت به همسایه ها خبر بده و به دنبال مامای روستا بره. دستی یهو دور مچ دستم حلقه شد، من رو به سمت اتاق کشید. من واقعا بدون اختیار همراهش رفتم. از دور و برم صدای پچ پچ می اومد، اما کسی رو نمی دیدم. فقط یه صدای واضح شنیدم که گفت من بهت کمک میکنم تا بشینی، بعدش میرم دنبال ماما، نگران نباش، زیاد کشش نمیدم. همون لحظه خواهرم از سمت کوچه به داخل خونه میاد. وقتی مادرم رو میبینه سریع به همسایه دیوار به دیوارمون خبر میده. بعدشم میدوه به سمت خونه مامای روستا. ماما میرسه و مادرم به بهترین شکل ممکن زایمانش رو انجام میده و من به دنیا میام. اما این وسط یه اتفاق رخ داده که باید بهتون بگم. خواهرم اون زمان 8 سالش بوده. به مادرم گفته بود، کسی در گوشم گفته فاطمه برو یه سر به مادرت بزن. اما من کسی رو نمیدیدم. صاحب اون صدا یه زن بوده. من توجه نکردم. بعد انگار کسی لباس منو محکم گرفت و کشید به طرف درب خونه. با اینکه در بسته بود در رو باز کرد و منو هل داد داخل خونه. بعدش هم در رو بست که من اومدم تو رو تو اون حالت دیدم. بعد از اینکه همسایه رو خبر کردم و قصد داشتم به طرف خونه مامای روستا برم، وقتی از جلوی چشم اهالی روستا کمی دور شدم کسی منو بغل کرد و در عرض 3 ثانیه راه 10 دقیقه‌ای رو طی کردم. خودم و جلوی درب سغرا خانم مامای روستا دیدم.
تا اینجا چیز خیلی عجیبی شاید براتون نباشه. سغرا خانم که 50 سالی اون زمان سن داشته، یه قاطر خیلی پیر داشته. خودشو و خودم و خواهرم رو سوار میکنه و بدون اینکه قاطر حرکت کنه به خواهرم میگه پیاده شو. خواهرم میگه چرا؟ اون بهش میگه رسیدیم. خواهرم در حدی تعجب میکنه که همونجا جلوی در خونه خودمون تا چند دقیقه میخکوب میشه، چون که یه ذره شک نداشته اصلا اون قاطر حتی یه قدم هم بر نداشته. اما اونا به مقصد رسیده بودن. بعد از زایمان مادرم، سغرا یه لباس خیلی زیبا به تن من میکنه. به مادرم میگه تو زن خوبی هستی، اینم هدیه من به تو. مادرم میگفت در حدی درد داشتم که چند باری از حال رفتم. اما چند نفر در حال کمک کردن به سغرا خانم بودن که من اونا رو اصلا نمیشناختم و از اهالی نبودن. زن همسایه گفته بود که هر چقدر من به سغرا خانم اصرار کردم تا بهش کمک کنم، اون اجازه نداد و من از اتاق بیرون کرد. در صورتی که همیشه سغرا از زنای حاضر در اونجا کمک میگرفت. اما اصل ماجرا انگاری عصر همون روز مردم متوجه میشن که سغرا خانم به رحمت خدا رفته. وقتی اهالی به خونه سغرا رفتن، کاملا مشخص شده بود که شب قبلش تسلیم حضرت عزرائیل شده بود، چرا که هنوز جسدش تو رخت خواب بود. حتی قاطر و مرغ و خروس‌های سغرا تو طویله بودن و پالون قاطرش تو اتاق بوده. اینا همه نشون دهنده یه چیزه که اون زنی که به کمک مادرم اومده بود سغرا خانم نبوده. زن همسایه به مادرم گفته بود که زکیه، یه چیزی بهت میگم ولی نترس. وقتی به خونه سغرا رفتیم، وقتی به جسدش نگاه کردم متوجه شدم که لباسهای تن سغرا با لباسهایی که امروز به تن او بوده فرق داشتن. فکر کنم اونی که امروز ما دیدیم سغرا نبوده. مادرم بهم گفت وقتی تو رو زمانی که به دنیا آمده بودی دیدم خیلی تعجب کردم، چون که فکر میکردم باید جثه خیلی ریزی داشته باشی، اما تو از تمام خواهر و برادرات وزن بیشتری داشتی. حتی شب اول وقتی پهلو به پهلو شدم دیدم که یه زن تو رو روی پاهاش قرار داده و بهت شیر میده. با اینکه خیلی ترسیده بودم، اما حس بد یا ترسی با دیدن زن بهم وارد نشده بود. اون زن وقتی متوجه شد من بیدار شدم چرخید و به من لبخندی زد. مادرم میگفت خیلی برام آشنا بود. وقتی یکم بیشتر بهش دقت کردم یه حسی بهم گفت اون زن همون کبوتریه که هر شب اونو میدیدم. هنوز اون لباسی که سغرا خانم قلابی به تن من کرده بود رو دارم. هر زمان فرزندانم به دنیا قدم میذارن تا 40 روز اون تحفه اجنه رو تنشون میکنم، چون که اون لباس محافظ قوی در برابر موجودات خبیث و بدذاته. باید قبل از روایت داستانم باهاتون در مورد خودم صحبت میکردم. من به تدریج که سنم بیشتر شد همون زنی که بهم شیر میداد و ملاقات میکردم. من در بین انسانها برای اجنه انسانی نایاب هستم، چرا که انرژی بدنم در حدی برای اونها مهمه که اجنه حاضر هستن نبردای طولانی مدت برای به دست آوردنم انجام بدن. تا اینجا شاید محبتی خیلی خوبی به نظر برسه، اما اینجوری نیست. اونا قصد دارند که منو به عنوان پیشکش به شاه خودشون تقدیم کنن تا درجه و منصب خوبی بهشون داده بشه. خوشبختانه اجنه که منو نعل زدن اجنه مسلمان بودن. به خدا قسم من تا به این سن رسیدم هر روز زندگیم پر بوده از ترس شدید، چرا که هر جنی که از قبیله خودش طرد شده بود حالا قصد جبران داره که بتونه منو نعل بزنه یا به زبان خودمون نشان و تصرف کنه و به نحوی پیشکش. نه تنها پادشاه یا رئیس اون قبیله اون رو میبخشه، بلکه بهترین و بلندترین پست و مقام رو در میان قبیله بهش عطا میکنه. به نظرتون آیا من زندگی خوبی دارم؟ همه اجنه منتظر هستن تا حیله‌ای سوار کنن و منو مال خودشون کنن. من از تمام دعانویس‌ها و جادوگرای بزرگ دنیا بیشتر جن دیدم.
از سن 7 سالگی متوجه شدم چشم سوم من بازه. تا اینجا باید متوجه شده باشید که من بسته به اینکه در اختیار اجنه مسلمان و کافر قرار بگیرم کاملا شرایط پیرامونم تغییر میکنه. تا به امروز هر چقدر داستان تو کتاب و شبکه‌های اجتماعی خوندم یا گوش دادم، تو هیچ کدوم در مورد نعل زدن اجنه حرفی نزده بوده، چون که اصلا کسی در مورد این مراسم و تسخیر شدن انسان توسط اجنه خبر نداره. میخوام یه ماجرا که برام رخ داده و نزدیک بوده تا دنیا و آخرتم رو از اینی که هست بدتر کنم و پر از ترس و وحشت رو براتون روایت کنم. فقط یه مثال براتون میزنم تا شما بتونید افرادی که مثل من انرژی خیلی خاصی دارن رو شناسایی کنید. هر زمانی فردی در دایره دوستان یا خانواده مشاهده کردید که بسیار آرومه، در این حال بسیار مهربون و افراد دور و بر اون شخص توانایی دوست نداشتن اون رو ندارن، یعنی هر چقدر سعی کنن نمیتونن ازش متنفر بشن، تو این دایره قرار میگیره. و اگه این فرد به طور ناگهانی رفتار و کردارشون تغییر کرد، یعنی از آدمی دوست داشتنی یک باره به فردی غیر قابل تحمل تبدیل شدن، شک نکنید اجنه کافر بر اون نعل زدن. اصطلاحاً نعل زدن برای اجنه یعنی تصرف کردن. حالا بریم سراغ اتفاقی که برای من رخ داده. همینطور که گفتم، برای انرژی خاصی که من داشتم، اجنه مسلمان من رو در بدر ورود به دنیا نعل زدن. حتی تو شکم مادرمم از من محافظت کردن تا قبیله دیگه‌ای منو نعل نزنه. ولو حتی بین قبیله های مسلمان هم سر چنین انرژی دعوا و جنگ صورت میگیره. وقتی 25 سالم بوده، چند سالی تشکیل خانواده داده بودم، قبیله از اجنه کافر چند باری به قبیله‌ای که منو نعل زده بود و تصرف کرده بود اخطار داد تا من رو تسلیم اونها کنن، اما اونا نپذیرفتن. با اینکه قدرت اجنه کافر خیلی زیاد بود، انگار پسر پادشاه اون قبیله کافر تصمیم جدی گرفته بود تا نعل زدن اجنه مسلمان رو از روی من برداره و خودش نعل بزنه، چرا که پدر اون جن به شدت بیمار بود و برای اینکه بهبودی کاملش رو بازیابه به انرژی خالص و زیاد نیاز داشت. اونا تصمیم گرفته بودن معیشت را بر من تنگ کنند و کاری کنند تا خودم خیلی راحت تسلیمشون بشم. اجنه مسلمان یعنی همون زنی که مادرم فکر کرد داره به من شیر میده، اما اون داشت به اون شکل منو نعل میزد و تصرف میکرد. برای خودش پادشاه اون قبیله بود و از انرژی من استفاده میکرد. به هم گفت 25 سال به بهترین شکل از هر جهت تو را تأمین و حمایت کردم. خواهش میکنم چند ماه طاقت بیار تا حلقه جادوگر اون قبیله رو برداریم تا همه چیز به روال سابق برگرده. قبول کردم. دقیقاً فرزند دوم من در اون زمان 6 ماه داشت. به خدا اون اجنه لعنتی کاری کردن که به نون شبم محتاج شده بودم. برای من از همه سخت‌تر این بود که خانواده‌مو تو اون وضعیت ببینم. هر کدوم از افراد قبیله مسلمان که قصد آوردن غذا یا رسوندن پول رو به من داشتن، سربازهای جنی که به دستور پسر پادشاه وظیفه داشتن، نذارن اونا کمکی به من برسونن، اونا رو هلاک میکرد. اون زن، پادشاه اونها، خیلی از افرادش رو به خاطر من به کشتن داد. شما نمیدیدید بعضی از اجنه در چه حدی بیرم و خبیث هستند. کاری کرده بودن در طی 48 ساعت تمام افراد روستا و خانواده من بی دلیل از من متنفر بشن. به خدا بچه‌مو برده بودم دم درب خونه مادرم. گفتم گرسنه است. چند روزه که مادرش چیزی نخورده تا بهش شیر بده. مادرم بهم گفت چی کار کنم؟ به خودت ربط داره. اونم با لحنی به شدت بد و آزاردهنده. بعدشم در اون محکم بست.
اونا نهایت قدرت خودشون رو برای اینکه نعل اجنه مسلمان رو باطل کنن گذاشته بودن، چه از نظر طلسم، جادو و چه از نظر کثرت افراد زیر دست. حسابی به هم فشار آورده بودن. از هر نظر اون زن فقط شبها به خوابم می اومد و به هم می گفت طاقت بیار. کاری دیگه ای از دستش بر نمی اومد. 4 روز گذشت. حس کردم چند ساعت دیگه من به همراه خانوادم از فرط گرسنگی و بیکسی می میریم. فرزند کوچیکم از شدت گرسنگی غش می کرد. به یک باره دیدم پسر پادشاه به همراه چند جن دیگه وارد اتاق شدن. چهرش به حدی ترسناک بود که نزدیک بود من سکته کنم. در صورتی که از خردسالی اجنه زیادی رو دیده بودم. با دیدن چهرش فهمیدم منظور پادشاه قبیله مسلمان یعنی اون زن جنی چی بوده. گفته بود اونا اجنه خاص در این حال کافر و قدرتمند هستن. اونا چند بار میزبان ابلیس رجیم بودن تا این زمان. پسر پادشاه با چهره خشن که خواست از چشماش میبارید گفت بیا طرفم تا بفهمی لذت بردن از زندگی چه مزه‌ای داره. قدرت رو تو با من میتونی حس کنی. کل هیبت اون از آتش بود، جوری که وقتی دستاشو تکون میداد آتش روی زمین میریخت. 2 شاخ رو سر اون قرار داشت که 1000 برابر چهرش رو ترسناکتر میکرد. کافی بود اورادی بخونم تا نعل‌زنی اجنه مسلمان باطل بشه و قبیله کافر به شکل دیگه‌ای منو نعل بزنه. بعد دستور داد چندین مجمع بزرگ از غذا و طلا جلوی من قرار دادن. یک لحظه یاد حرف زن جنی افتادم که گفته بود چند ماه طاقت بیار. اما حدوداً 1 هفته گذشته بود که ما در حال مرگ بودیم. بدون شک با اون وضع به 1 ماه نمی رسیدیم، چه برسد چند ماه. دقیقاً لب مرز ابطال نعل خودم از اجنه مسلمان بودم که یاد روزی افتادم که اون زن جون مادرم رو نجات داد. وقتی که مریضی داشت جون مادرم رو می گرفت، همون لحظه نور امید تو دلم نمایان شد که به اون موجودات سفید و درست کار پشت نکنم، حتی به قیمت از دست دادن جون خودم. همینجور که روی زمین افتاده بودم فرزندم رو در آغوش کشیدم و چرخیدم به سمتی دیگه، یعنی پشت کردم به پسر پادشاه و مجموعه هایی پر از طلا و خوراکی. حس کردم دارم میمیرم، چرا که نفسم بالا نمی اومد. پسر پادشاه داشت با تهدید کردن تلاش میکرد نظر منو تغییر بده، اما به یک باره حس کردم تو همون حالت جونم از کف پام داره بیرون میره. کاملا متوجه شدم جونم از بدنم خارج شد، اما ناگهان سکون خیلی محکمی به بدنم وارد شد و چشم باز کردم. تو رخت خواب بودم و زنم داشت محکم منو تکون میداد تا بیدار بشم. انگاری ترسیده بودم. آره، تمام اون اتفاقات توی عالم خواب برام رخ داده بود. نه من و نه خانوادم دچار گرسنگی و فقیر نشده بودیم. بعد چند دقیقه پادشاه اجنه مسلمان بهم سر زد. بهم گفت جنگی در پیش داشتیم. اجنه کافر قصد داشتن تو را در عالم خواب با حیله و شیطانی منو از وکالت پادشاه مسلمانان خارج کنن. پادشاه بهم گفت دقیقاً تمام چیزهایی که تو خواب دیدی واقعی بودن و در دنیای ما رخ دادن، ولی اگه تو تسلیم می شدی برای همیشه باید در دنیای ما یعنی بعد اجنه می موندی و از دست هیچ کسی کاری بر نمی اومد. به خدایی که شما بهش ایمان دارید قسم، اون شب تو خواب چند ساعت که اونها قصد تصرف منو داشتن اندازه 20 سال پیر شدم و نزدیک بود خودم رو برای توهمی که اونا ایجاد کرده بودن هلاک کنم و تا آخر عمر انرژی بدنم رو به دنیای سیاهی تقدیم کنم. شما فقط خودتون رو جای من بذارید و تصور کنید چقدر با روح و روانم بازی کردن و چندین جن جانشون رو از دست دادن
به خدا اگه بتونید خوب تصور کنید وضع منو تو اون شب که جنگی چند ساعته برام چند روز تجسم پیدا کرده بود، هفته ها خواب به چشماتون حرام میشه. آیا کسی ترسی بدتر از این تجربه کرده؟